يسار واستخف يمين، من ليالي كرهك لا يكاد يبين، تجفى وتعبد والضغائن تغتلي، والدهر يقسو تارة ويلين، وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين، لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين، سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی با عنوان نگاهی به برخی مسائل ایمان و کفر نکات مهمی در خصوص ایمان و کفر محضر عزیزان مطرح شد، از جمله رابطه متقابل ایمان و عمل و سپس مسئله معروف حبط و تکفیر را مطرح کردیم که خود حبط و تکفیر هم در دو قلمرو قابل بحث هست، یکی در خصوص ایمان و کفر یعنی کفر بعد از ایمان یا ایمان بعد از کفر، و دیگری در خصوص اعمال خوب و بد هست، اثر عمل بد بعد از عمل خوب چی هست، آثار عمل خوب بعد از عمل بد چگونه خواهد بود. و در پایان درس به عنوان امتیازات مؤمنان نکات مهمی در خصوص امتیازاتی که قرآن کریم برای مؤمنان به رسمیت شناخته است، مثل آمرزش گناهان کوچک در صورت اجتناب از گناهان دیگر و بزرگتر، و یا استفاده از اعمال خیر دیگران، اینها مسائل بودند که در درس قبلی مطرح شد. در این درس به یاری خداوند متعال در خصوص شفاعت بحث می شود. شفاعت مستحضرید از مسائل بسیار مهم علم کلام هست، از قدیم هم در علم کلام مطرح بوده است و یک نوع اتفاقی در خصوص اصل شفاعت میان علمای اسلامی و تمام فرق اسلامی مشاهده می شود. شفاعت یکی دیگر از امتیازات مهمی است که خدای سبحان برای برخی از بندگانش و برای برخی مؤمنان به رسمیت شناخته است. در هر صورت معنای شفاعت این می شود که انسان ولو این که اهل گناه باشد، اگر از این دنیا با ایمان به عالم دیگر برود، همچنان جای امید برایش باقی خواهد بود. شرط مهم این هست که انسان از کارهای اجتناب بکند که عاقبتش منتهی به کفر نشود. اگر انسان از این دنیا با ایمان به معتقداتش به عالم آخرت و برزخ منتقل شود، زمینه امیدواری زیادی وجود دارد. برخی گناهان انسان در عالم برزخ محو می شود، برخی گناهانش در آغاز روز قیامت ممکن است محو شود، همچنانی که در مرحله محاکمه و در خود روز قیامت هم با شمول شفاعت برخی بندگان خاص خدا ممکن است انسان مورد مغفرت قرار بگیرد و در نتیجه بهشتی گردد.
بنابراین مفاد شفاعت این است که یکی از دروازه های به پایان رحمت الهی نهاد شفاعت هست، نهادی که اختصاصی به گناه خاص ندارد. گناهان کوچک، گناهان بزرگ ممکن است در اثر شفاعت مورد مغفرت خدای سبحان واقع شود. ولی در هر صورت معنای شفاعت یا معنای بخشش برخی گناهان در برزخ این نیست که انسان جری شود و خدای نکرده نسبت به عاقبت خودش بی‌باک باشد. برای اینکه بحث را منطقی دنبال نماییم، اولا از مفهوم شفاعت بحث را شروع میکنم. شفاعت یک کلمه عربی هست، از ریشه شفع گرفته شده است و شفع معادل فارسی اش جفت هست. ولی وقت شفاعت در اصطلاح علم کلام به کار می رود و گفته می شود فلانی برای کسی شفاعت کرد یا فلانی شفیع فلانی هست، معنای شفاعت این است که شخص آبرومندی از کسی دیگر بخواهد که کوتاهی کسی را ببخشد، از کیفر مجرمی درگذرد، یا نه اینکه بر پاداش و ثواب شخصی بیفزاید. این در اصطلاح عرفی می شود همون معنای شفاعت. بنابراین در شفاعت مصطلح اگر بخواهیم لب اون را خدمت شما مطرح بکنیم، این است که خود شخص به تنهایی قابلیت بخشندگی را ندارد. سقوط شخص در حدی است که رحمت عامه خدای سبحان او را نمیگیرد. لذا باید شفاعت کننده در کنار عمل او قرار بگیرد تا در مجموع صلاحیت شمول رحمت خداوند را پیدا نماید. حتما این سوال در ذهن شما مطرح می شود که ادله اثبات شفاعت چی هست؟ ادله اثبات شفاعت اولین دلیلش قرآن کریم هست که در همین درس وقت آیات مربوط به شفاعت را بررسی بکنیم، دلیلیت آیات قرآن کریم برای عزیزان روشن می شود. دومین دلیل در این خصوص سنت و روایات قطعی هست که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و اهل بیت طاهرینش در اختیار ما و شما هست. امام سجاد علیه السلام در دعای 42 صحیفه سجادیه اینجوری دعا می فرماید که اللهم صل علی محمد و آل محمد و شرف بنیانه و عظیم برهانه و ثقل میزانه و تقبل شفاعته. گویا اصل شفاعت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم امر قطعی هست. امام سجاد علیه السلام از خداوند متعال میخواهد که شفاعت رسول خدا را بپذیرد. از خود رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم حدیثی با این مضمون نقل شده است که ادخرت شفاعتی لأهل الكبائر من امتی، من شفاعت خود را برای کسانی که اهل گناه کبیره باشند از پیروان و از امتم ذخیره کردم. اینجا هم حضرت کبیره خاص را نام نبرده است، فرد خاص را محل اشاره قرار نداده است. معنایش این است که شفاعت من نسبت به تمام افراد امت من، البته با شرایط خاصی، در صورت ارتکاب گناهان کبیره این شفاعت کل اونها را جبران خواهد کرد. این روایت در کتاب شریف بهار الانوار جلد 8 صفحه 37 تا 40 میتوان مراجعه کرد. دلیل بعدی دیگری که میتوان اینجا اقامه کرد اجماع مسلمانان هست، اگرچه ممکن است در تفصیلات و جزئیات شفاعت در روز قیامت اختلاف نظر باشد، اما اصل نهاد شفاعت در روز قیامت امر قطعی است و همه فرق اسلامی شفاعت را قبول دارند. با توجه به تبیین معنای شفاعت و با توجه به ادله اثبات شفاعت، سؤالی که اینجا مطرح می شود این است که
شفاعت صحیح و شرک‌آمیز چه تفاوتی با هم دارند؟ جای شکی نیست که برخی اقسام شفاعت باطل هست و قرآن کریم هم آن را باطل اعلام کرده است. ولی شفاعت صحیح و شرک‌آمیز چه معیار میتواند داشته باشد؟ پاسخ ما به صورت مختصر این است که هر نوع شفاعتی و هر نوع شفاعت کننده اگر فعلش منجر به نقص در ساحت خداوند شود، اگر معنای شفاعتش نوع نقص در ساحت ربوبی باشد، یقینا باطل و مستلزم شرک خواهد بود. لذا اگر کسی باور کند که خدای سبحان شفاعت کننده را میپذیرد، به این دلیل که از او میترسد، به این دلیل که به او احتیاج دارد، به این دلیل که از ضرر زدن او خوف دارد، اگر این جهات برایش مطرح باشد، این همون شفاعت باطل هست. مشرکین عرب نسبت به معبودهایشان همچه عقیده‌ای داشتند که قرآن کریم به صراحت در سوره مبارکه انعام آیه 70 می‌فرماید: لیس لها من دون الله ولی ولا شفیع. لذا آیاتی که شفاعت را نفی می‌کند نوعا نسبت به همین شفاعت ناظر هست، شفاعتی که نتیجه اش نقص و نوع عیب در ساحت خدای سبحان باشد. منتها در مقابل شفاعت باطل و شفاعت شرک‌آمیز، شفاعت صحیح مطرح می شود، شفاعتی که جزء باور و اعتقادات ما مسلمانان هست. در خصوص این شفاعت مهمترین نکته که اینجا قابل طرح هست این است که به اذن الله باشد. همچنانی که خدمت شما عرض خواهم کرد، مهمترین رکن اساسی شفاعت این است که شفاعت به اذن الله باشد. همچنانی که در مباحث مربوط به توحید گفتیم خالقیت اگر به اذن الله باشد، ربوبیت اگر به اذن الله باشد، تمام اینها نتیجه از شرک نخواهد بود. در عرصه قیامت هم اگر کسی مجرای رحمت عام خدای سبحان باشد، منتها این مجرا قرار گرفتن با اذن خدای سبحان باشد، اشکالی ندارد و عین توحید خواهد بود. در درس‌های قبلی مختصراً عرض شد که بر اساس سنت خدای سبحان و بر اساس اراده حکیمانه خداوند سبحان، اصل اولی در این عالم تقدیم خیرات بر شرور هست. در این عالم چی در عرصه تکوین و چی در عرصه تشریع همیشه جانب خیر میچربد، همیشه خوبی ها میچربد. مقام کیفر و پاداش و سزادهی نیز بخش از این عالم هست. لذا در این عرصه هم رحمت خدای سبحان میچربد در حدی که امکان داشته باشد. تا زمانی که 100% قابلیت شخص از بین نرود، اصل اولی تطهیر انسان ها هست. همیشه اصل تطهیر در این عالم بر نجس بودن انسان، بر آلوده بودن انسان میچربد. لذا هست که مغفرت، توبه، تمام اینها راه‌های برای تطهیر انسان هست. یکی از اون راه‌های مهم که گناهان کبیره را هم فرا میگیرد مسئله شفاعت هست. بنابراین نهاد شفاعت در میان نهادهای اعتقادی همون مظهر اصل تقدم تطهیر در این عالم هست. مثل مغفرت و مثل توبه و امثال اینها همون کارکرد را دارد. در هر صورت خود این اصل تقریبا اصل مسلم و قطعی هست و مرحوم شهید مطهری در کتاب عدل الهی صفحه 231 به بعد بحث خوبی در این زمینه دارد. لذا با توجه به سبقت رحمت خداوند بر غضب خداوند و با توجه به اینکه این قاعده جزء قواعد مسلم در عرصه تکوین و تشریع هست، نهاد شفاعت
بخش از این قاعده هست که نتیجه اش نجات بیشتر انسان ها، امیدوار شدن اکثریت گناهکاران خواهد بود. حالا که معیار شفاعت صحیح از شفاعت باطل و مبانی شفاعت صحیح تا حدود روشن شد، سوال بعدی این هست که ضوابط شفاعت صحیح چی خواهد بود؟ پاسخ این است که مهمترین ضابطه شفاعت صحیح این است که مصدر اصلی اون و دستوردهنده اصلی و فاعل اصلی خدای سبحان باشد. تأکید کردم که هیچ نوع شفاعتی بدون اذن خدای سبحان قابل قبول نخواهد بود. لذا قرآن کریم در سوره مبارکه بقره آیه 255 به صراحت می‌فرماید که من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. چه کسی در نزد خدا بدون اجازه خدای سبحان میتواند شفاعت بکند؟ یعنی هیچ کس بدون اجازه خدای سبحان حق شفاعت را نخواهد داشت. باز در آیه 3 از سوره مبارکه یونس قرآن کریم می‌فرماید ما من شفیع الا من بعد اذنه. هیچ شفاعت کننده حق شفاعت نخواهد داشت، شفاعت عملی نخواهد داشت مگر بعد از اذن خدای سبحان. باز در سوره مبارکه طه آیه 109 می‌فرماید یومئذ لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن و رضی له قولا. در آیه 23 از سوره مبارکه سبع باز همین مضمون تکرار شده است. بنابراین از مجموعه این آیات یک قاعده عام به دست می آید که تمام اقسام شفاعت نسبت به تمام شفاعت کنندگان و نسبت به تمام شفاعت شوندگان باید به اذن الله باشد. تا زمانی که اذن خدا نباشد، تا زمانی که اجازه خدای سبحان نباشد، شفاعت در کار نخواهد بود. مطلب بعدی دیگر این هست که خود شفاعت کنندگان چه شرایطی باید داشته باشد. در خصوص شرایط شفاعت کنندگان باز با مراجعه به قرآن کریم یک سلسله نکات قابل دستاوری هست و میتوان فهمید. از جمله در سوره مبارکه زخرف آیه 86 قرآن کریم میفرماید ولا یملک الذین یدعون من دونه الشفاعة الا من شهد بالحق و هم یعلمون. مفاد آیه این هست که هیچ کس مالک شفاعت نیست. از جمله بت‌ها به هیچ عنوان نمیتوانند شفاعت بکنند. مفاد آیه این هست که هیچ کس مالک شفاعت نخواهد بود مگر با دو شرط. یکی این که به حق شهادت بدهد و دیگری این که اون شخص عالم باشد. دقت در آیه شریفه ممکن است نتیجه اش این بشود که علل اقل مصداق بارز این دو وصف رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و امامان اهل بیت هستند. کسی که واقعا میتواند شهادت به حق بدهد نسبت به اعمال انسانها، نسبت به رتبه اونها و نسبت به مقام انسانها واقف باشند که چه مقدار نزول کرده است، چه گناهان را مرتکب شده است. علاوه بر اون و هم یعلمون، شخص شفاعت کننده باید اهل علم باشد، باید عالم باشد تا بر اساس علم خود بتواند شهادت به حق بدهد. در هر صورت این بخشی از تصریحات قرآن کریم در خصوص شفاعت کنندگان هست و البته عرض کردم که از روایات رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به صراحت استفاده می شود که شفاعت کبرا و حق شفاعت کبرا از رسول خدا هست و شفاعت اون بزرگوار نسبت به همه امت خواهد بود. اما در خصوص شفاعت شوندگان آیا هر انسان را اهل شفاعت میتونه شفاعت بکنه؟ در پاسخ این سوال قطعا جواب منفی هست. لذا باز در سوره مبارکه انبیا آیه 28 قرآن کریم میفرماید ولا یشفعون الا لمن ارتضی.
کسانی که شفاعت میکنن نمیتوانند شفاعت بکنن مگر اینکه شفاعت شونده مورد رضایت خدای سبحان باشد. یا باز در سوره مبارکه النجم آیه 26 قرآن کریم میفرماید و کم من ملک فی السماوات لا تغنی شفاعتهم شیئا الا من بعد ان یأذن الله لمن یشاء و یرضا. مفاد آیه شریف این هست که فرشتگانی که اهل شفاعت هستند اونها هم نمیتوانند نسبت به هر کسی شفاعت بکنن. فرشتگان در صورتی میتوانند شفاعت بکنن که خود شفاعت شونده مورد رضایت خدای سبحان باشد. البته مقصود از این که شفاعت شونده مورد رضای خدای سبحان باشد قطعا مبرا بودن از تمام عیوب و گناهان نیست و الا نیازمند شفاعت نبود. مقصود این است که حداقل از این دنیا با ایمان رفته باشد، دین شخص و ایمان شخص مورد رضای خدای سبحان باشد تا حداقل قابلیت ها را داشته باشد و در نتیجه شفاعت کنندگان بتواند منجی شخص و نجات دهنده شخص باشد. باز اگر قرآن کریم را ورق بزنیم یک سلسله تفصیلات بیشتری در خصوص شفاعت شوندگان قرآن کریم ارائه کرده است. از جمله در آیه 100 سوره مبارکه شعراء از قول مشرکان قرآن کریم می‌فرماید فما لنا من شافعین، که مفاد آیه شریف این هست که اهل شرک نمیتوانند شفیع داشته باشند. پس یکی از موانع شفاعت این است که شخص مشرک باشد و اهل ایمان نباشد. البته در قرآن کریم در این عرصه تفصیلات بیشتری هم هست که نمیتوان تمام این تفصیلات را در این سلسله درست محضر شما مطرح کرد. اجمالاً در خصوص شفاعت شوندگان قرآن کریم تفصیل بیشتری نداده است. یک نوع ابهام وجود دارد تا اینکه حالت خوف و رجا نسبت به انسانها محفوظ باشد. در هر صورت به نظر می رسد که از مجموعه این مباحث برای عزیزان روشن شده باشد که آیاتی که به صراحت شفاعت را نفی می کند با آیاتی که شفاعت را اثبات می کند و یا شرایط را برای شفاعت ذکر می کند منافات با هم ندارند. به عبارت دیگر این آیات 100% قابل جمع هستند و از نظر موضوع وحدت موضوعی دارند. به عبارت دیگر ما یک شفاعت بی ضابطه و باطل و شرک‌آلود داریم که آیات نافی ناظر به اون نوع شفاعت هست. آیاتی که مثبت شفاعت هستند ناظر به شفاعت صحیح و معقول و در چارچوب نظریه توحید هست. لذا حتی بر فرض اگر بعض آیات اطلاق داشته باشد یا عمومی داشته باشد در اصطلاح علم اصول می توان با بقیه آیات تخصیص زد و اصل شفاعت یا عقیده شفاعت را از درون آیات قرآن کریم استخراج کرد. در خصوص شفاعت با اینکه از اعتقادات مسلم اسلامی هست بعضی اشکالاتی هم مطرح شده است که با توجه به وضعیت زمانی که در این سلسله درست داریم بررسی تمام اشکالات امکان ندارد. برخی اشکالات را محضر شما مطرح میکنم. یکی از اشکالاتی که مطرح شده است این است که از لازمه شفاعت این است که خدای سبحان تحت تأثیر شفاعت کنندگان قرار بگیرد. به عبارت دیگر مغفرت فعل خدا هست. خدا هست که باید کسی را ببخشد. چطور میتواند موجود ممکن یا غیر خدا در ذات خدای سبحان اثرگذار باشد؟ پاسخ این سوال روشن هست. هم جواب نقضی دارد. اگر این اشکال قابل قبول باشد در توبه هم می آید. شخصی که توبه می کند مورد مغفرت قرار می گیرد. آیا توبه کننده در خدای سبحان اثرگذار می شود؟ به علاوه
جواب بعد این هست که خود شفاعت شرط قابلیت قابل هست، نه فاعلیت فاعل. وقتی اراده شفاعت کننده در کنار شفاعت شونده قرار بگیرد، از ضم ارادتین قابلیتی در شخص ایجاد می شود که باران رحمت خداوند شخص را فرا بگیرد و نتیجه اش مغفرت او باشد. اشکال دیگری که بعضی ها مطرح کردن این است که از لازمه شفاعت گستاخی و تجری مردم هست. وقتی نسبت به گناهان کبیره و بزرگ شفاعت را معتقد باشیم، قهرا بعض انسانها و مؤمنین گستاخ می شوند، اهل تجری می شوند و دامنه گناهان افزایش خواهد یافت. پاسخ این سوال بازم هم از طریق نقض هست و هم از طریق حل هست. از طریق نقض راجع به همین خود قبول توبه یا تکفیر سیئات و امثال اینها هست که جزء معارف مسلم قرآن کریم هست. آیا خود بشارت به توبه، آیا خود تکفیر سیئات در بعض موارد نمیتواند شخص را جری بکند؟ عین همون پاسخی که اونجا بدهیم در خصوص شفاعت قابل ارائه هست. به علاوه در شفاعت یک شرط بسیار اساسی وجود دارد، اون این است که شخص حتما باید با ایمان از دنیا برود. لذا این جهت خودش خیلی مهم هست و هیچ کس هیچ نوع ضمانت اجرایی ندارد. از قرآن کریم استفاده می شود، از روایات قابل استفاده هست که گناه بالای گناه و تکرار گناه ممکن است نتیجه اش زوال ایمان شخص باشد و یا حتی شخص در حال مردن موفق نشود که با ایمان از دنیا برود. با توجه به این حالت، این که شخص 100% یقین داشته باشد که من با ایمان از دنیا می روم، پس در نتیجه شفاعت نتیجه اش مغفرت من خواهد بود و در دنیا حالت گستاخی بگیرد، معلوم نیست که همچون نتیجه بر شفاعت قابل ترتب باشد. از اون مهمتر، اگر این راه ها برای انسان ها باز نباشد، ممکن است بسیار از گناهکاران مایوس بشوند که خود ناامیدی از رحمت خدا هم از گناهان کبیره هست. لذا روش تربیتی و سنت خداوند بر این استقرار یافته است که انسانها در بین خوف و رجا زندگی بکنند، نه 100% امیدوار باشند و نه 100% خائف باشند، مشغول کوشش باشند، تلاششون را انجام بدهند و امیدوار باشند که انشالله شفاعت شافعین اونها را خواهد گرفت و اهل نجات خواهند بود. اینها مهمترین اشکال است که در عرصه شفاعت قابل طرح هست که من محضر شما عزیزان مطرح کردم. البته اشکالات دیگری هم اینجا وجود دارد. در هر صورت یکی از جلوه های رحمت خداوند و یکی از مواردی که انسان میتواند از فعل خیر دیگران استفاده بکند و نفع ببرد و یکی از امتیازات مهم مؤمنان بر اساس نظر قرآن کریم و سنت قطعی همین مسئله شفاعت هست. لذا امیدواری و زمینه نجات و اینکه انسان اهل نجات باشد نسبت به اهل ایمان بسیار زیاد خواهد بود. امیدوارم که با این بحث یکی دیگر از مهمترین مسائل مربوط به عالم آخرت و قیامت که ظرف عینیت آن عالم قیامت هست، یعنی مسئله شفاعت، برای عزیزان حل شده باشد. قطعا خود بحث شفاعت بحث‌های مفصل‌تری میتواند داشته باشد، چه از نظر تفسیری چه از نظر اعتقادی. احیانا اشکالاتی که بعضی ها مطرح کرده اند، ولی عزیزان میتوانند به کتاب‌های مفصل‌تر مثل کتاب الهیات آیت الله سبحانی و کتاب‌های دیگر مراجعه کنند. و برخی از این اشکالات حضرت آیت الله مصباح یزدی در آموزش عقاید هم اشاره کرده است و هم پاسخ فرموده است. در هر صورت مرحوم استاد شهید مطهری در کتاب عدل الهی هم مسئله شفاعت را به صورت مستوفا به بحث گذاشته است. با بحث شفاعت این سلسله دروس در خصوص عقاید به اتمام میرسد.
و البته مباحث مربوط به عالم آخرت قطعا بیشتر از اینها هست که مهمترین مسائل اعتقادی شیعه تا اینجا محضر شما عزیزان مطرح گردید. از خدای سبحان طلب قبول را دارم و برای شما عزیزان توفیق استفاده را از خدا میخواهم. امیدوارم که این حقیر را هم در وقت دعای خود فراموش نفرمایید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. غلا يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين